آخه یعنی چی؟ به پدر نگفتی که ما از اون دوتا خوشمون نمیاد؟ پدرت توی این مورد به حرفم گوش نمیده. بعد از مرگ جاهد نسبت به جانان و عایشه خیلی حساس شده. اون شب با هم دعوا کرد، حتی تهدیدم کرد. من خودم باهاش حرف میزنم. فریده چیه؟ این کار احمقانه رو نکن. اون حاضر نیست حرفتو گوش کنه. اما من دشمنم و تو این خونه تحمل نمی کنم و اگه پدر به حرفم گوش نکنه خودم از این خونه میرم. گوش کن، الان وقت مناسبی برای این حرفا نیست. ببین، بیا اینجا، بیا حرف بزنیم. اینجا کنار من باش. آروم باش. اونا رو بیرون کن. باید فکر من کنم. نمیتونم تحمل کنم. باشه یه کاری میکنیم. جانان عزیزم، لازم نیست نگران باشی و فکر کن اینجا خونه خودته. ممنونم داداش. مامان، میدونی که من چقدر به خاطر اون استرس دارم؟ میخوام بکشمش و از شرش خلاص شم. رحیم به خاطرش یه نگاه ساده هم بهم نمیکنه. فریده، من ناراحتی تو رو خوب میفهمم. منم میخوام اونا از اینجا برن. اما برای هر موقعیتی یه راه درست و خوب هست. باور کن، اجازه نمیدم زیاد اینجا بمونن دختر من. بسه، بیشتر از یه روز تو این خونه تحملش نمیکنم مامان. باشه آرومتر، صبر کن. یکم به من وقت بده که فکر کنم چطور از شر هر دوشون خلاص شیم. طاقت ندارم. ماشاءالله دختر قشنگیه. درست شبیه جاهده. داداش همیشه دختر میخواست. وقتی جواب سونوگرافی رو فهمید که دختره، اون خیلی خوشحال شد. اسمشم از قبل انتخاب کرد، عایشه. اون خیلی منتظر تولدش بود، اما خدا بهش اجازه نداد. داداشم اصلا نتونست عایشه رو ببینه. میدونم عزیزم، ما هممون در برابر خدا ناتوانیم و خدا خودش خوب میدونه که چی برای ما بهتره و چی نیست. چیه عزیزم؟ خیلی شیطونه. این پولو بگیر. نه داداش، من احتیاجی ندارم. بگیرش، لازمت میشه. راستی یه چیز دیگه، اگه پول بیشتری خواستی لطفاً بهم بگو و اصلاً تعارف نکن. و اگه بفهمم مشکلی داشتی و نگفتی ازت دلخور میشم. میدونی که تو خیلی عجیبی اشفاق. تو این خونه چه مشکلی میتونه داشته باشه؟ پدر 4 روز ازت پول میخوام که یه گوشی جدید بخرم، اما تو بهم پول نمیدی. دخترم چرا ناراحت میشی؟ میرم آبربانک پول میگیرم و بهت میدم. این که کاری نداره باشه؟ بس کن. میدونم امروزم یادت میره. خانواده خودت اصلا برات مهم نیست، فقط دیگران. برای تو مهم همینه. باشه ببخشید، امروز یادم نمیره. قول میدم امروز اول کار تو رو انجام میدم. باشه پدر، ببینیم و تعریف کنیم.